این فیلم مربوط به ترکیب DMSA با محلول تکنسیوم هست برای بیمارانی که مشکلات کلیوی دارن و DMSA مخفف دیمرکاپتوسوکسینیک اسید هست که یک اسید 1 تا 2 میلی گرم ماده مؤثره داره که به صورت پودر. من اینو باز میکنم که داخل این رو ببینیم. موقعی که این رو باز میکنید به این صورته. یه سری لیبل ها وجود داره که برای زدن روی کیت ها استفاده میشه. 5 تا کیت تو این وجود داره و بروشوری که مربوط به اون شرکت سازنده است که این بروشور تمام اطلاعات مربوط به کنترل کیفی و موارد دیگه مربوط به این رو توش داره. من یکی از این کیت ها رو در میارم که نزدیکتر به شما نشون بدم. اطلاعات مربوط به این کیت روی این باز نوشته شده. این پودری که این پایین میبینید همون 1 تا 2 میلی گرم ماده مؤثر است. ما تکنسیوم رو توی میلکینگ، توی فیلم میلکینگ که لینکش این بالا براتون اومده کاملا توضیح دادیم که چجوری میلکینگ صورت میگیره. برای آماده‌سازی این کیت بعد از تکنسیوم که قبلا در میلکینگ ما فیلم میلکینگ که لینکش این بالا آورده شده ما توضیحات کامل رو دادیم که چجوری این تکنسیوم رو دست میاریم اضافه بشه که حد اکثر 40 میلی کوری میتونیم به این کیت اضافه کنیم. این 40 میلی کوری تو حجم 1 تا 3 میل باید باشه و بیشتر از اون حجم دیگه برای این کیت قابل قبول نیست و این شرکت تضمینی برای کیفیت تصویر به ما نمیده. نحوه ساختش هم اینجوریه که باید تکنسیوم رو که از قبل آماده کردیم رو به این حد اکثر 40 میلی کوری در حجم 1 تا 3 میل اضافه کنیم. 1 تا 2 دقیقه بعد اون رو تکون بدیم با تکنسیوم تا کاملا این پودر حل بشه. بعد 15 تا 20 دقیقه بعد در دمای محیط بذاریم انکوبه بشه و این کیت بعد از اضافه کردن تکنسیوم و طی این مراحل میتونه تا 6 ساعت بعد قابل استفاده باشه و بالاتر از 6 ساعت دیگه تضمینی برای کیفیت تصویر وجود نداره. حتما یادمون باید باشه که تکنسیوم حد اکثر 2 ساعت بعد از میلکینگ میتونه به این اضافه بشه و بالای 2 ساعت دیگه تضمینی برای کیفیت تصویر ما با این کیت نخواهیم داشت. سازی ما حتما باید پشت این گلاب باکس سوربی که فقط شیشه سوربی داره با خود محفظه سوربی داره باید حتما انجام بشه برای اینکه پرتوگیری ما به حد اقل برسه. خب ما میایم که این کار رو انجام. خب ما اینجا این سرنگ رو آماده میکنیم. این ویالیه که ما تکنسیوم رو توش کشیدیم. این هم ویال DMSA ما است که هنوز پودره و هیچ استفاده ای ازش نشده. بنابراین باید حد اکثر 40 میلی کوری از این بکشیم. من اگه دقت کنید سوزن رو سرنگ رو دقیقاً تو محفظه دایره‌ای قرار دادم. این کشش ما باید بین 1 تا چقدر باشه؟ 1 تا 3 باشه که من الان 1 کشیدم. سرنگ رو میزنیم در محل قرارگیری شیلد های تکی گذاشتیم و حالا اینو میبریم برای اندازه کشی. خب در فیلم میلکینگ من در مورد درست‌تری با تو توضیح دادم که میتونید از لینک بالا باز نگاه کنید فیلم میلکینگ رو که دقیقاً اطلاعاتون در مورد نحوه اندازه‌گیری ها کامل بشه. من این میزان تکنسیومی که تونستم از اون تکنسیوم میلکینگ شده در بیارم رو برای آماده‌سازی کیت DMSA الان دارم میشه. این میارم بالا، اینو در محل خودش قرار میدم، سرنگ رو میذارم بره پایین. اینجا رو نگاه کنید. اینجا برای تکنسیوم با نیمه عمر مشخص 39.7 حد اکثر چیزی که ما میتونستیم اضافه کنیم حد اکثر چقدر بود؟ حد اکثر 40 میلی کوری بود. بنابراین ما میزان مناسبی از لحاظ اکتیویته داریم. اگه توی فیلم دقت کرده باشید حجم ما هم بالای 1 بود که بین 1 تا 3 حجم مناسب و زیر 40 میلی کوری اکتیویته مناسب برای ساختن کیت DMSA. خب ما اون اکتیویته رو که داشتیم رو به این کیت از نقطه وسط اضافه میکنیم. خود این کیت به خاطر اینکه یک کمکش داره کل اکتیویته رو میکشه میبره داخل و
دقیقاً پشت هم اینو در شیلد خودش قرار میدیم. دریچه این رو میبندیم که هیچ گونه لیکیجی نداشته باشه. 1 تا 2 دقیقه تکون میدیم تا کاملا این پودر انجام بشه و بعد طبق اون زمانی که گفتیم باید بذاریم در دمای محیط انکوبه بشه که ما دیگه با این کاری نداریم. و در واقع میشه گفت کیت DMSA ما بعد از اون زمان گفته شده آماده تزریق به چندین بیمار هست که باید بر اساس اطلاعاتی که در آخر آورده شده و هر بیمار دوز تزریقی مربوط به خودش رو از این کیت کشید و استفاده کرد.